سفیر تاجیکستان در مسکو بعد از انجام 2 پرواز غیر نقشه‌ای از مسکو و قزان به دوشنبه نرخ رسمی بلیط ها را برای پرواز چارتری از روسیه به تاجیکستان اعلان کرد. امام الدین ستاری 28 میلیون در صحبت تلفنی با رادیو آزادی گفت که فعلا قیمت بلیط ها از 23 تا 24 هزار روبل روسی است و در مقایسه با نرخ پیشینه پروازها چندان گران نیست. این در حالی است که برخی از مهاجران تاجیک در شبکه‌های اجتماعی قیمت بلیط را از 24 هزار روبل گرانتر گفتند. جناب سفیر میگوید نرخ واضحه که هست منابع 23 24 هزار روبل از نرخی که اون وقت بود اونقدر زیاد قیمت نیست. او این زمان گفت هواپیماها از تاجیکستان شهروندان روسیه را میبرند و شمار آنها چندان زیاد نیست و به نرخ بلیط نیز تأثیر میرساند. باید شرکت ها خرج خود را پوشانند، حق کارگران را پرداخت کنند. وقتی پروازهای معمولی شد نرخ به مثل پیشینه می شود. مستوره نعیمووا ساکن 80 ساله شهر حصار روز 29 ایون به رادیو آزادی گفت به دیدن نبیرگانش به روسیه رفته بود و روز جمعه گذشته در عوض 23850 روبل بلیط خریده به وطن برگشت. وی گفت این نرخ برای خانواده آنها گران است ولی از اینکه صحت و سلامت به نزد پیوندان برگشت خوشحال است.